بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، علی حبیبی هستم و این قسمت 62 مدرسه حفظه، جایی که شما هم میتونید به آسونی حافظ قرآن بشید. اگه تازه با ما همراه شدین و دوست دارید قسمت‌های قبلی رو ببینید، اپلیکیشن بشارت رو از این آدرس دریافت کنید و روی گوشی‌هاتون نصب کنید. همچنین میتونید به کانال مدرسه حفظ سری بزنید و قسمت‌های قبلی ما رو دنبال کنید. خب قبل از اینکه حفظ امروز رو شروع کنیم، یه نگاهی کوتاه به درس قبلی داریم و برمیگردیم. اقرا بسم ربک الذی خلق. ای پیامبر، بخوان به نام پروردگارت که همه آفریده ها را خلق کرده. خلق الانسان من علق، خدایی که انسان را از خون بسته آفریده. اقرا و ربک الاکرم، بخوان و پروردگارت بخشنده ترین است. الذی علم بالقلم، خدایی که با قلم آموخت. علم الانسان ما لم یعلم، و به انسان آنچه را نمیدانست یاد داد. کلا ان الانسان لیطغى، این چنین نیست که انسان سپاسگزار باشد، بلکه مسلما انسان سرکشی میکند. تو این سوالایی که توفیق خدمت به قرآن رو داشتم، یکی از سوالایی که تو خیلی از برنامه‌های قرآنی ازم میپرسیدن این بود که چطوری با وجود این همه درس و مشغله‌های ذهنی میشه حافظ قرآن شد. شاید خود شما هم یکی از افرادی باشید که فکر میکنن حافظه ذهنشون پر شده و دیگه جای خالی برای حفظ آیات قرآن رو نداره. خوبه که بدونید ظرفیت مغزی که خداوند در اختیار ما قرار داده اونقدر زیاده که یکی از متخصصین مشهور مغز میگه برای اینکه بدونید مغز انسان ظرفیت حفظ چند تا داده رو داره، باید به مدت 90 سال بعد از نوشتن یه دونه یک هر ثانیه یک صفر به اون اضافه کنید. خب با این حساب به نظرتون چقدر از ظرفیت حافظمون استفاده نشده باقی مونده؟ پس دست به کار بشیم و هر چی زودتر ارزشمندترین داده موجود در جهان رو به حافظمون بسپاریم، یعنی قرآن. خب بریم سراغ درس جدید. درس امروزمون حفظ آیه های 7-12 سوره علقه. مثل هر روز اول یه بار آیات جدید رو با صدای زیبای استاد پرهیزگار بشنویم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. آیات امروزمون ادامه موضوعیه که دیروز شروع کردیم، یعنی مجازات کسایی که در مقابل خداوند سرکشی میکنند. تو آیه ششم خوندیم که بعضی آدم ها هستن که در برابر پروردگارشون سرکشی میکنن. خدا تو آیه هفتم دلیل این مسئله رو اشاره میکنه. ارواه استغنا، برای این که گمان میکند بی نیاز است. دلیل این طغیان اینه که اونا توجه ندارن که زندگی و تمام دارایی انسان ها وابسته به وجود و لطف خداست و بدون خدا هیچی نیستن. خب آیه اول رو با هم گوش کنیم. ارآه استغنا، این بار آیه رو زمزمه میکنیم. ارآه استغنا، این بار هم خوانی میکنیم. ارآه استغنا، با نگاه به قرآن دوباره تکرار میکنیم. ارآه استغنا، حالا سه بار از حفظ میخونیم. ارآه استغنا، ارآه استغنا، ارآه استغنا. اما خدا تو ادامه میگه این گمان 100% غلطه. اما چرا؟ چون که این الی ربک الرجعه، بازگشت همه هستی
به سوی خدای توست. یعنی نه تنها آفرینش موجودات، بلکه تدبیر لحظه لحظه زندگی و مرگ اونا هم به عهده خداست. و علاوه بر همه اینها، بعد از مرگ همه چی تموم نمیشه و همه در نهایت به سوی خدا برمیگردن. آیه دوم رو گوش کنید. ان الی ربک رجعا. زمزمه کنید. ان الی ربک رجعا. این بار هم خوانی میکنیم. ان الی ربک رجعا. با نگاه به قرآن دوباره تکرار میکنیم. ان الی ربک رجعا. حالا سه بار از حفظ میخونیم. ان الی ربک رجعا. ان الی ربک رجعا. ان الی ربک رجعا. تو این قسمت باید این دعایه رو به هم وصل کنیم. یک بار از روی قرآن بخونیم. الرآه استغنا. ان الی ربک رجعا. مرحبا به شما. حالا از حفظ تکرار میکنیم. الرآه استغنا. ان الی ربک رجعا. و اما آیه نهم. ارائیت الذی ینها. آیا سرنوشت کسی که مانع مردم از عبادت خدا می شود را می دانی؟ تو این آیه و آیه های بعدی به سرانجام اونایی که با دعوت پیامبر به خدا مخالفت می کنن و مانع عبادت و هدایت مردم می شن اشاره می شه. آیه نهم رو گوش کنیم. ارائیت الذی ینها. زمزمه کنیم. ارأيت الذي ينهى. این بار هم خوانی میکنیم. ارأيت الذي ينهى. با نگاه به قرآن دوباره تکرار میکنیم. ارأيت الذي ينهى. حالا سه بار از حفظ میخونیم. ارأيت الذي ينهى. ارأيت الذي ينهى. ارأيت الذي ينهى. تو این مرحله آیات به هم متصل میشن. پس یک بار این سه آیه رو از روی قرآن و با دقت هرچه تمامتر بخونیم. الرآه استغنا. ان الی ربک رجعا. ارأیت الذی ینها. درود بر شما. حالا از حفظ تکرار کنیم. الرآه استغنا. ان الی ربک رجعا. آیه دهم ادامه آیه قبله. عبدا اذا صلى. بنده ای عبدا اذا صلى. حالا زمزمه کنیم. عبدا اذا صلى. این بار هم خوانی میکنیم. عبدا اذا صلى. با نگاه به قرآن دوباره تکرار میکنیم. عبدا اذا صلى. حالا سه بار از حفظ میخونیم. عبدا اذا صلى. عبدا اذا صلى. عبدا اذا صلى. آیات رو به هم بچسبونیم و ابتدا از روی قرآن تکرار کنیم. الرآه استغنا. ان الی ربک رجعا. ارأیت الذی ینها. عبدا اذا صلى. درود بر شما. حالا از حفظ میخونیم. الرآه استغنا. ان الى ربك الرجعا. ارايت الذي ينهى. عبدا اذا صلى. فاما آیه 11. ارايت ان كان على الهدى. آیا میدانی که اگر آن بنده نمازگزار
بر راه هدایت باشد، چه سرنوشتی در انتظار کسی است که مانع عبادت او بشود؟ خدا تو این آیه میخواد با یک تأکید بیشتر سرنوشت تلخ آدمایی رو بگه که مانع بنده هایی میشن که تو مسیر هدایتن. آیه رو گوش کن. ارأیت این کان علی الهدى. حالا زمزمه میکنیم. ارأیت این کان علی الهدى. این بار هم خوانی میکنیم. ارأیت این کان علی الهدى. با نگاه به قرآن خودمون تکرار میکنیم. ارأیت این کان علی الهدى. حالا سه بار از حفظ میخونیم. ارأیت این کان علی الهدى. ارأیت این کان علی الهدى. ارأیت این کان علی الهدى. آیات رو به هم بچسبونیم و ابتدا از روی قرآن تکرار کنیم. ارآه استغنا ان الی ربک الرجعا. ارأیت الذی ینهى عبدا اذا صلى. ارأیت ان کان علی الهدى. درود بر شما. حالا از حفظ میخونیم. ارآه استغنا ان الی ربک الرجعا. ارأیت الذی ینهى عبدا اذا صلى. ارأیت ان کان علی الهدى. آیه 12 ادامه آیه قبله. او امر بالتقوى. یا اینکه دیگران را به تقوای الهی دعوت کند. خدا تو آخرین آیه درس امروز بازم از افراد از خدا بیخبری میگه که مانع کسایی میشن که دیگران رو به راه راست هدایت میکنن. و انشالله تو درس فردا آیاتی که سرنوشت این افراد رو بیان میکنه میخونیم. حالا آیه آخر درس امروزمون رو بشنویم. او امر بالتقوى. این بار آیه رو زمزمه میکنیم. او امر بالتقوى. این بار هم خوانی میکنیم. او امر بالتقوى. با نگاه به قرآن دوباره تکرار میکنیم. او امر بالتقوى. حالا سه بار از حفظ میخونیم. او امر بالتقوى. او امر بالتقوى. او امر بالتقوى. خب حالا که درس امروزمون تموم شد، تو ایستگاه و قدم آخرمون تمامی آیات درس جدید رو به هم وصل میکنیم. ارآه استغنا ان الی ربک الرجعا. ارأیت الذی ینهى عبدا اذا صلى. ارأیت ان کان علی الهدى. او امر بالتقوى. احسن به شما. حالا از حفظ تکرار کنیم. ارآه استغنا ان الی ربک الرجعا. ارأیت الذی ینهى عبدا اذا صلى. ارأیت ان کان علی الهدى. او امر بالتقوى. خدا قوت بهتون. تو ادامه نکات روز قبل امروزم یه روش جدید برای حفظ صحیح آیاتی که شبیه همدیگه هستن رو یاد میگیریم. این روش گوش دادن و حفظ کردن کلمات همراه با لحن و نغماته. این که هر بار وقتی به آیات مشابه میرسید لحن تلاوت قاری و استاد رو دقیقاً به ذهنتون بسپارید و هر بار که میخواید آیات رو بخونید با یادآوری لحن استاد متوجه باشید الان کدوم آیه رو دارید میخونید. اینم خوبه که بدونید خیلی از حافظای قرآن برای حفظ آیات مشابه بیشتر از این روش استفاده میکنن. خب دوره 10 درس گذشته که از سوره شمس تا حفظ جدید هست رو فراموش نکنید و برنامه مرور امروزتون هم میشه از سوره طارق تا آخر سوره مبارکه غاشیه. شب و روزتون قرآنی باشه. خدا یار و نگهدارتون.